سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم امروز اون معجزه‌ای که منتظرش بودید براتون اتفاق بیفته و از ته دل خوشحال بشید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، خرید و فروش، مهاجرت، مسافرت، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنه. نقدها را بود آیا که عیاری گیرند، تا همه صومعه داران پی کاری گیرند. مصلحت دید من آن است که یاران همه کار، بگذارند و خم طره یاری گیرند. خوش گرفتند حریفان سر زلف ساقی، گر فلکشان بگذارد که قراری گیرند. قوت بازوی پرهیز به خوبان مفروش، که در این خیل حصاری به سواری گیرند. یارب این بچه ترکان چه دلیرند به خون، که به تیر مژه هر لحظه شکاری گیرند. رقص بر شعر تر و ناله نی خوش باشد، خاص رقصی که در آن دست نگاری گیرند. حافظ ابنای زمان را غم مسکینان نیست، زین میان گر بتوان به که کناری گیرند. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ در مقابله با ریاکاران سروده شده و آرزو میکنه کسی پیدا بشه که حق رو از ناحق و بد رو از خوب جدا بکنه، صومعه داران متظاهر رو بشناسه و در واقع بساط ریاکاران رو جمع بکنه. حافظ مصلحت رو در این میبینه که یاران به جای هر کار به معشوقشون توجه بکنن و به اون مشغول باشن. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه خودتون رو برای یک آزمایش مهم آماده بکنید به هر تقدیر و فرصتی که پیش اومده و یا به زودی براتون پیش خواهد آمد. برای رسیدن به یک موفقیت ارزشمند خودتون رو آماده بکنید و بدونید مشکلاتی در مسیرتون خواهد بود. برای موفقیتتون نکاتی رو بهتون گوشزد میکنه. این که خیلی به قوای بدنیتون تکیه نکنید، سعی کنید بیشتر از نیروی عقلتون استفاده بکنید. رقیبانتون رو دست کم نگیرید. از اینکه رقیبانی دارید نترسید، هراس به دلتون راه ندید، اما اونها رو هم دست کم نگیرید. سعی کنید روحیه شادتون رو حفظ بکنید، سلامت جسمانیتون رو حفظ بکنید و به خودتون انگیزه بدید. با امیدواری و پشتکار میتونید به هدفتون برسید. و حافظ میگه ارزش واقعی هر چیزی با ارزش ظاهری اون متفاوته و این رو در وصف یار هم بیان میکنه. در واقع منظورش اینه که اگر به دنبال یاری برای خودتون هستید، به جای اینکه به دنبال زیبایی صورت باشید، به دنبال زیبایی سیرت باشید و درون یک فرد رو ببینید چه چیزهای وجود داره، نه بیرونش. و این رو به صراحت در یکی از اشعار دیگه حافظ میشه پیدا کرد. جمال شخص نه چشم است و زلف و عارض و خال، هزار نکته در این کار و بار دلداری است. در واقع میگه زیبایی فقط به چشم و ابرو و زلف و خال نیست، هزار نکته داره این عاشق شدن و این دوست داشتن که شما باید به دنبال اون زیبایی های درونی هر فردی باشید. صلاح خداوند در اینه که اگر در حال حاضر برای یارتون مشکلی پیش اومده، به جای پرسجو کردن، به جای سینجیم کردن، سعی بکنید فقط به فکر کمک کردنش باشید تا از این بحرانی که براش به وجود اومده اون رو رها بکنید و بعد از اون سر فرصت
زمانی که اوضاع به یک آرامش نسبی رسید باهاش صحبت کنید و علت رو جویا بشید. در حال حاضر صلاح شما اینه که فقط و فقط به فکر کمک رسوندن به یارتون باشید و این رو هم بدونید که عده‌ای قصد آسیب رسوندن به شما رو دارن، حالا به عناوین مختلف. شاید همین مشکلی هم که برای شریک شما به وجود اومده از طرف همین افراد باشه که قصد در واقع آسیب زدن به شما رو داشته باشن. نگران نباشید، چون به زودی دست این افراد برای شما رو میشه و به نتیجه کارشون میرسن. و این رو هم اضافه بکنم که یک سری افراد در اطراف شما هستن که دورو هستن و در واقع در زمان نبود شما، درسته که زمانی که شما هستید باهاتون صحبت میکنن، باهاتون معاشرت میکنن و رفتار خوبی باهاتون دارن، اما در پشت سر شما در واقع خیلی از اعمال و رفتار شما رو به سخره میگیرن. سعی بکنید تعادل رو در روابطتون، چه دوستی، چه کاری، چه احساسی برقرار بکنید و سعی کنید بیشتر شنونده باشید. در جمع‌هایی که احساس سنگینی براتون وجود داره و خیلی راحت نیستید، بهتر بیشتر شنونده باشید و از افکار و اهدافتون با کسی صحبت نکنید. دوستانی که نیت کاری داشتن، حافظ میگه قصد انجام یک کار جدیدی رو دارید که در حال حاضر به صلاح شما نیست و بهتر از این نیت صرف نظر بکنید، چون هر کاری رو نمیتونید با زور بازو یا به صرف این که به ذهن شما خطور کرده انجام بدید. در حال حاضر هر چقدر هم تلاش بکنید ممکنه تلاشتون بی نتیجه باشه و بیشتر باعث دلسردی و ناامیدی شما بشه. بهتره آرامشتون رو حفظ بکنید و این نیت رو به زمان دیگری موکول بکنید. دوستانی که نیت احساسی داشتن، همونطور که قبلتر در مورد زیبایی سیرت با هم صحبت کردیم، اینجا حافظ مجدد داره نکته‌ای رو اشاره میکنه بهش که شما ظاهراً دلبسته شخصی شدید یا با کسی در رابطه هستید که احساس میکنید خانواده این شخص خیلی پایبند اصول نیستن، اما حافظ داره بهتون تأکید میکنه که خیلی از رفتارهای این طرف مقابلتون رو با خانوادهش مقایسه نکنید، چون به تنهایی خودش به شخص آدم خوبی هست. علی‌رغم اینکه در اون خانواده بزرگ شده، اما خودش با خیلی از رفتارهای اون خانواده مخالف هست. اگر فکر میکنید رابطه خوب و دوست داشتنی بین شما برقرار هست، خیلی در این مورد سختگیری نکنید. دوستان، اگر خوابی دیدید که در اون مشغول برف بازی هستید یا برف میاد و در خوابتون با برف روبرو شدید، تعبیرش اینه که تلاش‌های شما به نتیجه میرسه و در واقع آینده شما مثل برف سفید خواهد بود. مشکلات شما رفته رفته کاهش پیدا میکنه و این نگرانی هاتون برطرف میشه. در واقع این خواب برای شما خبر شادی و نشاط رو خواهد داشت. دوستان، در ادامه حافظ میگه کمک به نیازمندان و افراد محتاج یکی از کارهای پسندیده در نزد خداونده که پاداش بزرگ و عفو و بخشش خداوند رو در پی داره. سعی کنید در بین کارهایی که روزانه انجام میدید یا در برنامه ریزی هاتون به این امور هم اشاره بکنید و یک جایی برای خودتون داشته باشید که یه رقمی رو در ماه، حالا به نیازمندی، به بچه بی سرپرستی یا هر کسی که خودتون میشناسید کمک بکنید و بدونید که اثرات مثبتش رو در روح و جان خودتون حتما حس خواهید کرد. اگر فکر میکنید یک راه اشتباهی رو انتخاب کردید، به راه خطا رفتید، هرچه زودتر از مسیری که رفتید برگردید و شکست رو قبول بکنید، چون هر اتفاقی که میفته قطعاً خواست خدا بوده و ما خیلی جاها نمیتونیم تو کار خدا دخالت بکنیم.
قسمت شما، تقدیر شما خیر و خوبی هست، اما به شرط اینکه یک همت بلند و بالا داشته باشید در رسیدن به نیتتون، تلاش زیادی داشته باشید و به راه درست ادامه بدید. همونطور که گفته شد، اگر فکر میکنید جایی خطایی کردید و اشتباه رفتید مسیر رو، همین الان از مسیر اشتباه برگردید و بدونید که در آینده نه چندان دور پیروزی نصیبتون میشه و اتفاقات خوبی براتون خواهد افتاد. در آخر هم دوستان، اگر نیت سفر داشتید، سفر بهتون توصیه میشه و دوستانی که نیت خرید و فروش داشتن باید بگن زمان برای خرید مناسبه، اما فروش براتون ضرر داره و بهتر کمی دست نگه دارید. و دوستان، اگر کسی به شما یا خانواده‌تون ضرری رسونده، نگران این ضرر و زیان نباشید. درسته که از دست اون شخص عصبانی هستید و توقع همچین کاری رو نداشتید، اما اولا بدونید که اون شخص به سزای کاری که کرده میرسه و این رو هم بدونید که ضرر شما از جای دیگه براتون جبران خواهد شد. و نکته‌ای که در آخر غزل حافظ داره بهش اشاره میکنه اینه که اگر نیت انجام یک کار جدیدی رو دارید، همونطور که قبلتر گفته شد در حال حاضر به صلاحتون نیست، بهتره از امور گذشته ذهنتون رو پاکسازی بکنید و خیلی توی اون افکار باقی نمونید. خیلی تو اون تصمیم گیری ها یا اتفاقاتی که قبلتر براتون افتاده فکر نکنید، در اون موقعیت خودتون رو اسیر نکنید، چون باعث میشه که زمان حالتون رو از دست بدید و هرچی زمان حالتون رو بیشتر از دست بدید، مسلماً موفقیت هاتون به تأخیر میفته و آینده‌ای که برای خودتون در ذهنتون ساختید دیرتر به نتیجه میرسه. رفقای جان، ممنونم که تا پایان این فال با دل و جان همراه بودید. حافظ زبان دل هاست. هر بیتش نوری برای دلهای جویای معنا. اگر این فال با حال دلت همراه شد، بدون که یک نشونه است. نشونه ای از آسمون دلت. دعوتت میکنم فالهای دیگه کانال رو هم ببینی. هر کدومشون قصه ای دارن. پیامی، نوری یا شاید پاسخی که مدت هاست دنبالش بودی. فراموش نکن تو لایق آرامشی که حافظ همیشه در غزلهاش ازش صحبت میکنه. تا دیدار بعد، با دلی سبک، نیتی روشن و امیدی در دل، بدرود.